أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم اللهم صل صل على على محمد محمد وجل محمد وعلى وآل آل محمد محمد. وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ السلام اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله آقا خوبه ممنون. شما خوبی آقا؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله الان بله خوب نه هستن. خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ بله خوب هستن. شب عصر همه شما دوستان بخیر. عصر عصر شما هم شما بخیر. هم بخیر آقا. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. انشاءاللہ انشاءالله شما شما وقت هم خوبی و وقت زندگی خوبی و آرامی زندگی داشته آرامی باشید. داشته باشید. سلامت باشید. شما هم سلامت باشید. بله بفرمایید شما دوستان بفرمایید شما چه دارید دوستان؟ من کتاب دارم. شما چه دارید آقا؟ من ماجیک دارم. من ماجیک دارم. خواهر شما چه دارد؟ خواهر خودکار دارد. خودکار دارد. خواهر شما چی دارد آقا؟ خواهرم بله خواهرم موبایل دارد گوشی دارد. خب شما بفرمایید مادر شما چه دارد؟ مادرم مادر قرآن دارد. قرآن دارد. مادر بله شما چی دارد؟ مادرم ماژیک دارد. ماژیک کجاست؟ ناشید روی میز دارد. میخ است. آیا شما 5 تا ماژیک دارید؟ نه من 3 تا ماشین دارم. من 3 تا ماژیک دارم. آیا شما 5 تا ماژیک داری آقا؟ نه من 6 تا ماژیک دارم. چند تا بله. ماژیک روی میز است؟ 5 تا ماشین روی میز است. 2 تا ماژیک روی میز است. آیت الزهرا شما چرا حرف نمیزنی؟ و علیک السلام علیشا علیشا اختر تنیس کجاست؟ تنیس رضوی و بقیه دوستان. فارکنیز بول رہی تھی، وہ کپڑے وپڑے دھو رہی تھی، پتا نہیں کون میسج. آیت الزهرا شما چرا حرف نمیزنی؟ السلام خب و علیکم. علیک السلام شما چرا حرف نمیزنی؟ دوستان همه اقرا فاطمه اطرت فاطمه خانوم صدای من میرسد به همه شما دوستان؟ و علیک السلام. بله آقا. بله آیا مادر شما 3 تا کتاب دارد؟ بله مادرم کتاب دارد. چه کسی 3 تا ماژیک دارد؟ شما 3 تا ماشین شما دارید. شما 3 تا ماژیک دارید. شما 3 تا ماژیک دارید. بله ماژیک کجاست؟ ماشین ماژیک در دست شما است. بله ماژیک در دست شماست. بله چند تا ماژیک در دست من است؟ چند تا ماژیک در دست من است؟ 3 تا 3 تا ماژیک در ماشین دست شما است. شما است آقا. آپ بھی سوال کر رہی ہیں؟ چند تا ماژیک روی میز است؟ ہاں صرف 2 تا ماژیک روی میز است. آیا ماژیک ترکیب است؟ نه ماشین ترکیب بله نیست. ماژیک ترکیب است. روی میز است. سوری. درخت کجاست؟ درخت در بیابان در است. جنگل است. درخت در همه دوستان جنگل رشید است. زهرا علیشا اختر رشید زهرا درخت در جنگل است. درخت چه دارد؟ درخت درخت شاخه برگ دارد. دارد. شاخه دارد. درخت برگ دارد. درخت برگ دارد. برگ دارد. شما چه دارید؟ من کتاب دارم. من خودکار دارم. شما چی داری آقا؟ من خودکار دارم. بله خواهر شما چند تا ماشین دارد؟ خواهرم خواهرم 5 تا ماژیک دارد. خواهر شما چند تا ماژیک دارد؟ خواهرم 2 تا ماشین دارد. خب بله. برادر شما چی داری آقا؟ بله چی داری؟ برادر شما چی دارد آقا؟ برادر شما چه دارد؟ بله برادرم مداد دارد. بله شما بفرمایید برادر شما چند تا مداد دارد؟ برادر برادرم من 5 تا مداد دارد. برادر شما چند تا مداد دارد؟ برادرم 3 تا مداد دارد. مداد برای چیست؟ مداد مداد برای نوشتن است. کار بله برای چی آقا؟ خودکار هم برای نوشتن است. چه چیزی برای خوردن است؟
سیب چه چیزی برای نشستن است؟ صندلی برای نشستن است. آیا صندلی برای نشستن است؟ بله. صندلی برای نشستن است. آیا سیب برای خوردن است؟ بله سیب برای خوردن است. سیب برای خوردن است. بله. سیب شما سیب داری؟ بله من سیب دارم. داری. آیا شما انار داری؟ و شما انار دارم. یخچال چه دارد؟ یخچال سیب و انار میگذارد. یخچال سیب و انار دارد. یخچال سیب و استری انار. دارد. بله یخچال سیب و بستنی دارد. یخچال بستنی دارد. بله آقا. شما بستنی دوست داری؟ بله من بستنی خیلی دوست دارم. آیا شما بستنی دوست داری؟ بله من بستنی دوست دارم. مادر شما بستنی میخورد؟ بله مادرم بستنی میخورد. بله اب آپ پوچھیں مادرش آیا مادرش مادر شما مادر 30% ہے. آیا مادرش بله شما آقا بستنی دوست مادر شما دارد؟ بستنی دوست داری؟ مادر من بستنی دوست ندارد. بله مادرم بریانی دوست دارد. مادرم بریانی دوست دارد. چه کسی قورمه دوست دارد؟ دوستم قورمه دوست دارد. کسی چه موموز دوست کسی دارد بریانی آقا؟ دوست دارد؟ من موموز دوست دارم. آیت الزہرا کو میں نے کہا تھا آپ کیوں نہیں بول رہی ہیں اور پھر بھی نہیں بول رہی ہیں کہنے کے بعد بھی. آیت آقا چه کسی الزہرا موموز دارد؟ موموز. بله علیشا اختر موموز دوست دارد. بله بله آقا. بله چه کسانی از شما چه کسانی از شما موموز دوست دارند؟ من موموز دوست دارد. شان سکینه شما چه دوست داری؟ شان آیت الزهرا شما چه دوست داری؟ آقا من بستنی دوست تو دارم. آپ بول کیوں نہیں رہی ہیں؟ مائک بند کر کے تو ایسے تو کام تھوڑی چلے گا. مائک بند ہے آپ کا. آقا میرا بھائی بولے جانا ہے اس لیے نہیں بول رہی کہ آپ بولو گی. بے بخشید. صدای من میرسد به همه شما دوستان؟ بله آقا. بله. کائنات فاطمه سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا بله من خوب هستی؟ خوب ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستم. خب شما امروز چه بیان میکنید؟ من امروز درباره استادم بله یک بلند بیان کنید. یکم بلند بفرمایید درباره استادتان بیان کنید. بله سلام اسم من کائنات حسین است. من اهل هند هستم و در لکنو زندگی می کنم. من دانشجو و خانه‌دار هستم. الان من درباره استادم بیان می کنم. اسم استادم حسین حیدر نقوی است. ایشان بهترین معلم است. ایشان اهل امروهه است و در گجرات زندگی می کند. اسم پدرش ذکاءالحسن نقوی است. پدرش کارمند است و مادرش خانه‌دار است. ایشان 4 تا خواهر و 3 تا برادر دارد و یک برادرش از دنیا رفت. استادم آدم خیلی خوب است. ایشان آدم خوشرو و خوشگل است. استادم فخر من است. ایشان در مدرسه حوزه علمیه امام حسن عسکری علیه السلام درس می‌دهد. ایشان هر روز ساعت 4:30 صبح بیدار می‌شود. سپس مسواک می‌زند و دست و صورتش را می‌شوید. بعد از آن وضو می‌گیرد و نماز می‌خواند. بعد از نماز خواندن معمولاً 1 ساعت ورزش می‌کند. سپس معمولاً 15 دقیقه دوش می‌گیرد و بعد از دوش گرفتن صبحانه می‌خورد. سپس ساعت 7 صبح مدرسه آماده می‌شود و برای مدرسه آماده می شود. ساعت 7:30 صبح مدرسه می‌رود. به مدرسه می‌رود. استادم از ساعت 8 صبح تا ساعت 10:30 شب در مدرسه درس می‌دهد و ساعت 11 شب به اتاق خوابش برمیگردد. سپس غذا می‌خورد و استراحت می‌کند.
سپس 12 شب میخوابد. استادم رنگ سفید خیلی دوست دارد. ایشان قورمه نان و برنج خیلی دوست دارد. ایشان پیراهن و شلوار بیشتر دوست دارد. استادم 2 جفت دمپایی و 3 جفت کفش دارد. استادم از شنبه تا 4 شنبه درس میدهد. ایشان 5 شنبه همراه دوستش پارک می رود و جمعه مسجد می رود. سپس نماز جمعه می خواند. استادم از چند ماه گوشت، برنج، سیب، زیب زمینی، شیر و غیره نمی خورد. فقط سبزی و سلات می خورد. انشاءالله خداوند متعال سلامت باشید. سلامت نگه دارد یا سالم نگه دارد. بله، سالم نگه دارد. خیلی خوب، خیلی ممنون از شما. خب بله، اگر کسی گوش کند فکر میکنه شما همه چی درباره من میدانی. بله، شما همه چی درباره من میدانی. خب نگاه کنید چه کسی تشریف آوردن. سبی که جعفری هستند. بله، سبی که سلام، شما خوب هستی؟ سبی که جعفری سلام، السلام علیکم. و علیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله الحمدلله. شما خوبی؟ ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوب هستن. خانواده شما چطور؟ هستن. شما الان چیکار می‌کنید؟ الان من با مادرم درس میخوانیم. بله، با مادرتان درس بله می‌خوانی؟ با کاری خوبی می‌کنی. مادر شما خوب هستن؟ بله. خدا انشاءالله بهشون سلامتی بده انشاءالله. خب شما بفرمایید امروز در نهار چه خوردی شما؟ من در نهار سیب زمینی و نان خوردم. چه کسی نهار درست کرد؟ بله، بله. چه کسی نهار درست کرد؟ همسر برادر. آها، خیلی بله. خوب. الان هوا چطور است؟ الان هوا گرمه و ابری معتدله. آها، شما کدام هوا بیشتر دوست دارید؟ کدام فصل بیشتر دوست دارید؟ من فصل زمستان. فصل زمستان بیشتر دوست دارید؟ خب شما بفرمایید، شما با بچه ها بازی میکنید؟ بله. شما با بچه ها بازی میکنید؟ بله. بله، خوبی میکنید. بله، بله امروز یک شنبه است. خیلی خوب. احسنت. خب خوشبو زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم، ممنون. شما خوبی آقا؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چی کار میکنی آقا؟ منم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما لطفاً با فائزه خانم صحبت کنید. فائزه خانم سلام، شما خوب هستی؟ بله آقا. بله من خوب هستم. آقا شما خوبی؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله خانواده من خوب هستن. شما خانواده شما چه لطفاً خبر؟ خوب هستن. شما لطفاً با خوشبو زهرا صحبت کنید. بله سلام آقا. خواهر. و علیکم سلام. شما بقیه خوبی؟ دوستان اینا را بنویسید. بله بفرمایید. بله آقا. بله آقا. بله خواهر بفرمایید. شما خوبه؟ این بستی خواهر شما. بله خواهر من خواهر. خوب هستم. من خوب هستم. شما خوبی؟ بله منم خوبم، ممنون. اسم شما چیست؟ اسم من فایزه است. اسم شما چیست؟ اسم من خوشبو زهرا است. شما اهل کجا هستی و کجا زندگی میکنی؟ من اهل هند هستم و در بمبئی زندگی میکنی. شما اهل کجا هستی و میکنم. کجا میکنم و کجا زندگی میکنی؟ من اهل هند هستم و در مظفرپور زندگی میکنم. خانواده شما خوب هستن؟ بله خانواده من خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ بله آنها هم خوب هستن. عصر شما بخیر.
عصر شما هم بخیر. انشالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. انشاءالله شما هم وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. سلامت باشید. شما چه کاری هستی؟ من خانه‌دار هستم. شما چه کاری هستی؟ من طلبه هستم. شما الان چی کار میکنی؟ من سر کلاس هستم و با صبح صحبت میکنم. شما چه کار میکنی؟ منم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. امروز چند شنبه است؟ امروز یک شنبه است. فردا چند شنبه است؟ فردا چند شنبه است؟ فردا دو شنبه است. دیروز چند شنبه بود؟ دیروز شنبه بود. شنبه بله بعد شما از چند شنبه است؟ شنبه شنبه بعد بعد بله. شنبه بعد از چند شنبه، بعد از چند شنبه است؟ شنبه شنبه بعد بعد از از جمعه جمعه است. است. بله شنبه بعد از جمعه است. جمعه بله است. بله. یک شنبه قبل از چند شنبه است؟ یک شنبه قبل از چند شنبه است؟ یک شنبه قبل از دو شنبه قبل شنبه از است. دو شنبه است. بله یک شنبه قبل از دو شنبه است. اب تو سٹیک بول رہے ہیں تو بله فرمائیں. بله آقا. بله. محنت کی شما چند بله اس ٹاپک پر بہت محنت کی اس لیے سٹیک بول رہے ہیں. یہ نہیں کہیں گے، ایک تو کہہ رہے ہیں اس ٹاپک پہ محنت زیادہ کی، نہیں کہیں گے اس ٹاپک پہ بتا کے تھک گئے، اتنا زور دیا ہے. بھلے آقا آپ بھلے کوشش آقا زیادہ کیے ہیں اس لیے. یہ والا اس پہ آپ نے بہت محنت کی اور وہ جو نمبر بتانے والا تھا فرمائیں گنتی وہ بھی بہت محنت کی. کا تو کہیں ہی نہیں. فرمائیں بھلے آقا اپنی تعریف کر رہے ہیں، اس پہ ہم نے محنت زیادہ کی ہے. کروائیے آگا. فرمائیں. آقا آپ محنت زیادہ کیے لوگوں کو زیادہ بتائیں اس لیے. آقا آپ ہم لوگوں کے لیے نعمت ہیں. میں نے کلر شیخ اور سے کہا پہلے یہ کہیے کہ سر پہ سوار ہو کے ہم سے کرایا گیا ہے. پہلے کہ مرشد ہم پہ ظلم ہوا ہے، ہمارے سر پہ سوار ہو کے ہم سے زبردستی یاد کرایا گیا ہے. بھلے آگا ہمارے اچھے کے لیے. فرمائیں. بھلے شما الان چی کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و شما با شما صحبت میکنی. بله شما شما کجا الان میروی؟ من بازار میروم. شما چند شنبه بازار میروی؟ من جمعه بازار میروم. شما ساعت چند بازار میروی؟ من معمولا ساعت صبح 10 صبح بازار میروم. شما چند ساعت مباحثه میکنی؟ من یک ساعت مباحثه میکنم. شما چند ساعت مباحثه میکنی؟ من معمولا 2 ساعت مباحثه میکنم. شما با چه کسی مباحثه میکنی؟ من با صحبت من با دوستم مباحثه میکنم. من با دوستان مثلا زهرا، من با دوستان مثلا عرشی، زهرا، علیشا، عرشی، ترانہ، زهرا، فاطمی و ہیرم فاطمی مباحثه میکنم. بله. شما بعد از مباحثه کردن چی کار میکنی؟ من بعد از مباحثه استراحت میکنم. من بعد از مباحثه استراحت. خب دوستان اینجا نگاه میکنید، اینجا نگاه بله میکنید. آقا. بله آقا. انا فاطمه صدای من میرسد. انا فاطمه سلام. سلام انا فاطمه. بله انا فاطمه چه کار میکنید؟ بله خب صدای من میرسد انا فاطمه؟ بھلے سلام خوب هستی شما؟ مشکل اینترنتی داری؟ سلام آقا. بھلے میں حال شما خوب چطور هستی است؟ آقا. الحمدلله من خوبم. شما کجا هستی که مشکل اینترنتی داری؟ بله بھلے آقا من دکاک هستم. بله آقا. چه کار میکنی؟
من درس میخوانم آقا چیکار کنی؟ من درس می‌نویسم. شما هم درس بنویسید. شما هم درس بنویسید. می‌نویسید بله دوستان؟ آقا خیلی نوشتید دوستان؟ بله آقا. بله آقا. رایانه رایانه رایان. بله رایانه. این رایانه است. این رایانه است. بله من یک دانه یا نه یک رایانه دارم. یک دست من یک دستگاه رایانه دارم. یک دست یاد ہے میں نے آپ کو ایک دن بتایا تھا کتاب کی تعداد بتانے کے لیے جلد ہوتے ہیں. 6 جلد کتاب دارا. انسان کی تعداد بتانے کے لیے انسان کی تعداد بتانے کے لیے نفر بولا جاتا ہے. 5 نفر در کنار ہستن. جوڑے والی چیز بتانے کے لیے جفت کہا جاتا ہے. من 2 جفت جوراب دارم. بلے ایسے ہی جو کمپیوٹر ہے، موبائل ہے، لیپ ٹاپ ہے، اس چیز کو بتانے کے لیے تعداد بتانے کے لیے دستگاہ. من یک دستگاه رایانه دارم. من یک دستگاه رایانه دارم. بله بخاری در کسی کے ہاں کولر چل رہا ہے یا طوفان میں ہے کوئی؟ کس کے ہاں ایسا ہو رہا ہے؟ بله تو بخاری در اتاق است. چند تا بخاری در اتاق است؟ یک بخاری در اتاق بخاری در اتاق. بخاری کا مطلب سمجھ میں آ گیا؟ بخاری کو بھی دستگاہ ہی بولیں گے. ایک دستگاہ بخاری ایک چیز ہوتی ہے ایران میں. وہ 2 طرح کی ہوتی ہے. ایک وہ ہوتی ہے جو گیس سے چلتی ہے. اس کے اندر جیسے گیس چولہے کے اوپر وہ لگا ہوا ہوتا ہے جس میں آگ لگتی ہے. اس طریقے کی ایک پٹی ہوتی ہے، اس میں آگ جلتی رہتی ہے. وہ روم کو گرم کرتا ہے، گیس کے ذریعے چلتی رہتی ہے. ٹھیک ہے. اور ایک ہوتی ہے اسے شوپاش کہتے ہیں. اسے شوپاش کہتے ہیں. اس میں گرم پانی سپلائی ہوتا ہے اندر وہ اس سے گرم کرتی ہے روم کو. پہلے بخاری جو گیس سے چلنے والا ہوتا ہے روم ہیٹر. سیر پہلے پہ فرمائے من سیب و پیاز در غذا میریزم. من پیاز و غذا پیاز و سیر پیاز و من سیر سیر و پیاز در غذا میریزم. من سیر و پیاز در غذا میریزم. میریزم ریختن کے معنی ڈالنا. میریزم ڈالتی ہوں. میں یا ڈالتا ہوں. من سیر و پیاز در غذا میریزم. من سیر و پیاز در غذا میریزم. میں لہسن اور پیاز کھانے میں ڈالتی ہوں. من سیر و پیاز در غذا میریزم. لہسن. بله سیر یعنی لہسن. دوستم مریض است. دوستم مریض است. او دارو میخورد. دوستم من رنگ سفید دوست دارم. اما یعنی لیکن یا ولی کہہ لیجیے. اما دوستم رنگ صورتی دوست دارد. من رنگ صورتی دوست دارم. رنگ صورتی دوست دارم. بله رنده در آشپزخانه است. رنده در آشپزخانه رنده یعنی کدوکس. کدوکس کون جانتا ہے؟ ایک لوہے کا ایک چیز ہوتی ہے. اس میں گاجر، ناریل، کدو وغیرہ کس کے اسے وہ کرتے ہیں. بلے گریٹر بولتے ہیں. بلے کدوکس. ہمارے یہاں کدوکس بولتے ہیں. آپ کے یہاں پتہ نہیں کیا کہتے ہیں. دونوں بولتے ہیں آقا. اور اس سے آلو کو کر کے نا اس سے بہت اچھے لچھے کے پکوڑے بنتے ہیں. کلاس آرتیدیس ان کلاس آشپزی است. کلاس آشپزی است. بله خیلی خوب. رنده کجاست؟
رنده درش رادیو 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 روی میز است. رادیو روی بله. پدرم با رادیو اخبار گوش میکند. پدرم گوش کردن یعنی سننا، گوش کردن یعنی سننا. رادیو اخبار یعنی نیوز، اخبار یعنی پدرم با رادیو اخبار گوش میکند. میرے پاپا ریڈیو سے نیوز سنتے ہیں، ولی پدرم با رادیو اخبار گوش میکند. پدرم با رادیو اخبار گوش میکند. پدرم با رادیو بله. دوستان من یا دوستانم در رستوران بریانی میخورند. دوستان من اینطوری خوبه. دوستانم بریانی در خانه میخورند، اما موموز در رستوران میخورند. بله آقا. دوستانم بریانی در خانه میخورند، اما موموز در رستوران میخورند. بریانی در خانه دوستانم بریانی در خانه میخورند، دوستانم بریانی در خانه میخورند. اما میخورند. بله. بٹ بله اما بٹ کے لیے یوز ہو رہا ہے انگلش میں، بٹ کے لیے آغا اس لیے اگر کہنا ہو کیونکہ اس لیے اس کے لیے کیا استعمال ہوتا ہے؟ برائے ان کے پہلے دوستم بریانی در خانے میں خورد، اما ریسٹوران میں خورد. یعنی میری فرینڈ یا دوستانہ میری فرینڈ بریانی گھر میں کھاتے ہیں لیکن موموز ریسٹورینٹ میں کھاتے ہیں. بولے آغا. ٹرین کو سمجھ بیٹھتے ہیں، جبکہ ہم اپنی زبان میں بھی کیا کہتے ہیں؟ ریل گاڑی. ریل گاڑی یعنی ایسی گاڑی جو دوڑ ہو رہی چلتی ہے. اسے کہتے ہیں، اس کا مطلب پٹری کو یعنی بیل سے چلنے والی گاڑی. بیل گاڑی بیل سے چلنے والی گاڑی. ریل گاڑی ریل پہ چلنے والی گاڑی. تو ریل کا مطلب ہے پٹری، ریل کا مطلب ہے پٹری. کیا کہتے ہیں؟ ریل گاڑی. ٹرین کہتے ہیں پٹری کو، اور ہم کہتے ہیں، اب میں نے یہاں پہ لکھا ریل کی پٹری، جبکہ غلط لکھا ٹرین کی پٹری. ٹرین کی پٹری. من ریش دارم اما درخت ریشے دارد. شما ریش داری شما ریش داری. کوئی سمجھا نہیں میں نے کیا کہا؟ ہاں سمجھے آگے. جو لوگ کہہ رہے ہیں میں ریش نہ دارا، کوئی دن پارلر نہ جائیے، سب پتہ لگ جائے گا. پارلر نہیں چاہتی بازی از دخترها میروند و ریش و سبیلم دارند. بله من ریش دارم اما درخت
ریشے دارت ریشے دارت ریشے دارت درخت ریشے دارت ریشے دارت درخت ریشے دار بله شما بگید مثلا شما ریش داری اما درخت ریشه دارد شماری شما شما ریش داری اما ریشه دارد. دارد اما درخت ریشے دار بله رفتگر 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 یعنی سویپر سویپر بله جمادان بله آقا جھاڑو سویپر لگانے والا جھاڑو رفتگر لگانے والا رفتگر در خیابان جارو میزند رفتگر در خیابان جھاڑو جارو میزند بولے آقا روڈ پہ لگاتے ہیں ایسے لے کے جھاڑو بھلے رفتگر اسی کو کہتے ہیں روڈ پہ جھاڑو لگانے والا جو سویپر ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں سویپر کو رفتگر رفتگر در خیابان جارو میزند خیابان جھاڑو رفتگر در خیابان بله جارو میزند اما انا فاطمه در اتاق جارو میزند بله بولی بولی خاتمه در خانه اتاق در خانه جارو میزند بله بله نگاه رفتگر در خیابان جارو میزند انا فاطمه در خانه جارو میزند اما علی شاختر به همسرش جارو میزند بله بله آقا بولے کیمرہ آقا آف نہیں ہے آپ کا نیٹ ورک خراب ہے کیمرہ آن ہے آگا کا کیمرہ آن ہے آپ کا نیٹ ورک خراب ہے بله متعدد دوستان چه دوستان بله بله آقا کنیز فاطمه هستی کنیز فاطمه رضوی کنیز فاطمه رضوی بله نگاه کنید رفتگر در خیابان جارو میزند انا فاطمه در خانه جارو میزند و علی شاه به همسرش جارو میزند اشاره دیکھیے رفتگر در خیابان جارو میزند انا فاطمه در اتاق جارو میزند اما علی شاه به همسرش جارو میزند ولی علی شاه در شما به همسرتان جارو میزنی نه آقا به چه کسی جارو میزنی به چه کسی جارو میزنی کس کو آقا مانی ابھی تو نہیں مارنے بله ابھی تو کسی کو نہیں مارنے والی بله خیلی خوب ابھی الان نمیزنم ولی الان میخورم الان میخورم ابھی تو از مادر میخوری از مادر میخوری بله بله آقا رانی بول رہی ہے گھر کے دیکھیے آپ پتہ نہیں ہے سر شوخی میکنم دوستان شوخی میکنم شوخی بله میکنم آقا یعنی مذاق کرنا مذاق کر رہا ہوں شما دوستان بله ناراحت نہ باشیے میں کسی ایک کا نام لے لیتا ہوں وہ برا نہ مانے کہ شاید جان بوجھ کے کہہ رہے ہیں تو مذاق میں کہتا بھی ایسے کہوں جو برا نہ مانے بله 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 آقا چطوری دوستان بله خیلی خوب. بولے آقا شما هم میخواهی انا فاطمه به همسرتان جارو بزنی بله خواهد انا فاطمه شما هم به همسرتان جارو میزنی نه خیلی خوب رب گوجه رب گوجه رب گوجه رب رب گوجه یعنی ٹماٹر پیسٹ ٹماٹر کا پیسٹ بھلے رب گوجه یعنی ٹماٹر دیکھیں کیچپ ٹماٹو پیسٹ کیچپ ایک الگ چیز ہوتی ہے کیچپ ایک الگ چیز ہوتی ہے ٹماٹر کا پیسٹ ایک الگ چیز ہوتی ہے ٹماٹر پیس کے کوٹ کے جو رکھ لیتے ہیں بھلے بله آقا رب گوجه روبا روبا در جنگل اما سگ در خانه است سگ یعنی کتا یعنی یعنی کتا گربے یعنی گربے یعنی بلی روبا در جنگل اما گربه در خانه است گربے اما قربان گربے جنگل پدرم هر روز
صبح ساعت 7 روزنامه میخواند. پدرم زنبور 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 بله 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 زنبور کہتے ہیں کسے؟ مکھی مکھی کو لیکن کون سی مکھی؟ مدھو مکھی مدھومکھی نا گھر کی جو رہتی نا کالی کالی سی چھوٹی چھوٹی کالی مکھی کو مگس کہتے ہیں، اسے شہد کی مکھی کو جو کہتے ہیں نا آغا۔ گندگی پہ ویسے بیٹھنے والی مکھی ہوتی ہے اسے کہتے ہیں مگس. بلے گندگی وغیرہ پہ بیٹھنے والی ہوتی ہے اسے کہتے ہیں مگز مگس. لیکن ایک مکھی ہوتی ہے شہد والی. بلے آغا بلے شہد والی مکھی ڈنک بھلے ہی مارتی ہے لیکن پھل دیتی ہے، شہد دیتی ہے. بلے آغا بلے آغا لیکن ایک مکھی ایسی بھی ہے کہ جو صرف آنکھ کھلا دیتی ہے، باقی کسی کام کی نہیں ہے. کبھی چینٹی والی بلے آغا بلے آغا چوری کر دیتا ہے. وہ پیلی بھی آتی ہے، پیلے کلر کا تتیا بولتے ہیں. بلے تو تتیا نہیں وغیرہ آقا کو بھی زنبور کہتے ہیں اور مدھو مکھی کو بھی زنبور کہتے ہیں. زنبور دونوں میں بلے فرق کرنے کے لیے خالی زنبور اگر کہیں تو وہی تتیا وغیرہ. بتائیے کیا آغا بلے کیسے بتاؤں آپ کو؟ ایک پیلا سا امرود کے پیڑ پر یا جامن کے پیڑ پر چھتا سا لگا لیتے ہیں، پیلے پیلے اتنے موٹے موٹے پیلے کلر کا نہیں ہوتا، لال کلر کا، جو کاٹ لے تو اتنا دکھا دیتا ہے. وہ ہاں بھلے کیا کہتے ہیں اس کو؟ ایسا کہیں پر بھیر بھی کہتے ہیں، بھیر بھی بولتے ہیں، تتیا بھی کہتے بتائیے یہاں نہیں بولتے، شاید برے یا کچھ ایسا وہی والی کو کہہ رہے ہیں. بہت جگہ بلے بلوا جی جی کیا کیا کہتے ہیں وہ عجیب عجیب باتیں. آپ سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ بلے آغا بلے آغا آواز نہیں آ رہی ہے. مدھو مکھی کو کہتے ہیں زنبور اصل. زنبور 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 اصل مدھو مکھی. بھلے اصل زنبور اصل مدھو مکھی مدھو مکھی، شہد کی مور مکھی، شہد کی مکھی. تو نارملی تو مگس ہے جو گندگی پہ بیٹھتی ہے اور حلوائی کی دکان پہ میٹھے میٹھے پہ بیٹھتی ہے، اسے کہتے ہیں مگس. مگز زنبور اس کو مگر کہتے ہیں جو تتیا ہوتا ہے یلو والا. بچپن میں ہر ایک کو کسی نہ کسی کو کاٹا ہوتا ہے. بلے آغا یہ ہوتا ہے زنبور اصل، یہ شہد کی مکھی، یہ شہد کی متوجہ شدی. بلے آغا بلے آغا میز چه چیزی رو روی میز است؟ کی خود کار فروٹ ہوئی میز بله. مشق شما در سالاد پیاز هم میخوری؟ بله من در سلاد پیاز میکنم. بله من در سلاد پیاز سلاد میں آپ پیاز میخورم. ہم لگایا ہے ہم، ورنہ سلاد میں کھیرا کاکڑی یہ چیزیں ہوتی ہیں. در سلاد پیاز ہم میخوری، سلاد میں آپ پیاز نہیں کھاتی ہیں. بھلے من در سلاد پیاز ہم میخورم. بھلے من ہم در سلاد پیاز ہم میخورم. پیاز ہم میخورم. میخو خب عرشی بله عرشی زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم، شما خوب هستی؟ خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ انا خوب هستم، خانواده شما خوب هستند آقا؟ بله آنا خوب هستن. آپ کی آواز ایسی کیوں لگ رہی ہے کہ جیسے محلے کی کسی آنٹی سے تکڑی لڑائی ہو گئی ہو، چلا چلا کے آپ کا گلا بیٹھ گیا. بله بله آقا میں نے چیلو کی مجلس پڑھی، اس کے بعد ٹھنڈا پانی دے دیا کسی نے، تو اس کی وجہ سے بله چشو آواز ایسی ہو گئی. مجلس پڑھنے کے بعد ٹھنڈا پانی پی لیا، اس سے آواز ایسی ہو گئی. بله متوجه شدی؟ بله آقا بله آقا چه شد عرشی زهرا چه شد؟ آب سرد خوردی؟ بله آقا من آب سرد خوردم. آب سرد خوردی؟ جدی میگویی یا بات اصلی دعویٰ کرتی یا کسی کے ساتھ لڑائی ہوئی؟ نه نه آقا من دعوا نمیکنم. خیلی خوب. شما امروز چه بیان میکنی؟ من امروز درباره خواهر بیان میکنم آقا. بله بفرمایید. بله سلام، اسم من ارشین زهرا است. من اهل هند هستم و در سرسی زندگی میکنم. من طلبه هستم و الان سر کلاس هستم.
من صحت برادر و یک خواهر دارم. اسم خواهرم عاطفه اختر است. خواهرم دانش بله آقا عاطفه است. اسم خواهرم عاطفه است. خواهرم دانش آموز است. او خیلی زیبا است. او فخر من است. من به خواهرم محبت میکنم چون یک خواهر است. او پیزا، بریانی، انب، موموز، پرتقال خیلی دوست دارد و رنگ آبی بیشتر دوست دارد. او امروز لباس سفید می پوشد. او پنجشنبه خانه امی می رود و 2 روز آنجا می ماند. سپس به خانه برمی گردد. او ساعت 6 صبح بیدار می شود. سپس مسواک می زند و دست و صورتها را می شوید. او ساعت 7 صبح بعد از صبحانه دانشگاه می رود. او 6 ساعت آنجا می ماند. سپس ساعت 12 به خانه برمی گردد. بعد از آن به همراه من نماز می خواند و نهار می خورد. سپس 2 ساعت استراحت می کند. پس از تکلیف می نویسد. بعد از آن به همراه دوستش پس از آن تکلیف می نویسد. بعد از آن به همراه دوستش بازی می کند. نہیں یا تو ہمارے دوستاش کہہ لیجیے یا با کہیے، دونوں ایک ساتھ تھوڑی، دونوں کے معنی سیم ہے، با اور ہمراہ کے. بله همراه دوستش بازی می کند. بله همراه دوستش بازی می کند. سپس ساعت 7 شام مدرسه می رود. 1 ساعت او آنجا درس می خواند. بعد از آن به خانه برمی گردد. سپس همراه خانواده شام می خورد. او به همراه من 1 ساعت موبایل می بیند. بله آقا دونوں کے معنی سیم ہے. او همراه من 1 ساعت موبایل می بیند. سپس وضو می گیرد و با مادرم می خوابد. خدایا خواهرم را طولانی زندگی بدهد و همیشه خوشحال و سلامت. بله عمر طولانی زندگی بدهد او همیشه خوشحال و سلامت. عمر طولانی زندگی بدهد او همیشه خوشحال و سلامت باشه، سربلندی و آباد باشه. تمام شد آقا. خب انا فاطمه سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا. حال شما بله چطور من است؟ خوب هستم. بله آقا حال من خوب است. بله شما الان چه کار میکنی؟ من الان آقا درس میخوانم. شما امروز چه بیان میکنی؟ انا فاطمه بله آقا شما امروز چه بیان میکنی؟ من امروز برنامه هفتگی بیان میکنم آقا. بله بله من روز شنبه سلام اسم من انا فاطمه است. من روز شنبه هست ساعت 4 صبح بیدار میشوم. بعد از آن نماز میخوانم، دعا میخوانم و کارهای خانه را انجام میدهم. سپس در کلاس شرکت میکنم. روز شنبه ها بیدار میشوم، غذا درست میکنم و خانه ها را تمیز میکنم. روز دوشنبه ها لباس ها را میشویم، ظرف ها را میشویم و آشپزخانه را تمیز میکنم. روز سه‌شنبه ها نماز میخوانم و دعای توسل ها را میخوانم. روز چهارشنبه ها دوستان و خانواده صحبت میکنم. روز پنجشنبه ها مدفن پدرم میروم و برای زیارت عاشورا میخوانم. سپس در غروب نماز میخوانم و دعای کمیل میخوانم. روز جمعه کلاس تعطیل است و دعای ندبه میروم. دعای ندبه میخوانم و نماز میخوانم و استراحت میکنم. تمام. دوستان صدای من میرسد؟ بله آقا. بله آقا. این نوشتی دوستان؟ نوشتی؟ بله آقا. بله آقا من نویسم. بله آقا. خب زبان زبان. همه اطرت فاطمه نقوی خانم اطرت فاطمه شما حرف نمیزنی. فائز خانم اطرت فاطمه اقرا فاطمه آپ دن بدن اس کلاس میں مہمان کیوں ہوتی جا رہی ہیں؟ بھلے اقرا فاطمه بله آقا. روز آپ اس کلاس میں جیسے جیسے دن بڑھ رہے ہیں میزبان بننے کے بجائے آپ مہمان ہوتی چلی جا رہی ہیں. ایسا لگتا ہے جیسے آپ بعد میں آنے والی ایک مہمان ہو گئی ہیں. بالکل
ایسا تو نہیں لگتا کہ آپ پہلے دن سے ہیں کلاس میں؟ کیوں ایسا نہیں آ ہوتا رہا ہے؟ ہے پہلے تو فرمائے زبان. زبان آیت الزہرا زبان داری. آیت الزہرا شما زبان داری. بلے آیت الزہرا بله من زبان دارم. پس چرا حرف نمیزنی؟ اگر زبان دارید استاد، اگر شما زبان دارید چرا حرف نمیزنید؟ اگر آپ لوگوں کے پاس زبان ہے تو بول کیوں نہیں رہے؟ استاد شما اگر زبان دارید حرف بزنید. بله بھلے من زبان دارم میں آقا. زبان دارم بھلے شما زبان داری بھلے من بھلے من زبان دارم. خیلی خوب. بھلے بھلے ذرافے زرافه زرافه بھلے ذرافے یعنی ذرابے. ذرافے. زراف زراف زرافه زرافے یعنی جراف. زراف بھلے زراف. زراف زیرا. بھلے تو شما زانداری. بله من زانو دارم. بھلے زانو چند تا زانو داری شما؟ من دو من دارم. دو تا زانو زانو دارم. زانو یعنی اینکل. زانو یعنی اینکل. نی یا نی نی تو اینکل. نی نی ہائی آغا. ہائی نا. بله آغا. نہیں ہائیز بولیں گے نا. نہ گھٹنا نی گھٹنا یہ ہوتا ہے. اوپر. گھٹنا ہے. گھٹنا. نی گھٹنے کو کیا بولتے ہیں؟ نی نی. آغا نی بولتے ہیں. بله تو اینکل گھٹنے کو نہیں بولتے. پھر اینکل ٹکنے کو بولتے ہوں گے. بھلے نی. بھلے نی زانو یعنی گھٹنا. زانو یعنی گھٹنا گھٹنا یعنی نی. درست نوشتم نی. بھلے بله آغا. زاغ. زاغ. ایک ہوتا ہے کلاب. ایک ہوتا ہے کلا. کلاب. کلاب یعنی کرو. کلاب یعنی کرو. کرو. بله ایک ہوتا ہے زاغ. زاغ بله آغا. ہوتا ہے کوے کو بھی زاغ کہہ دیتے ہیں. کوئل جیسا ہی ہوتا ہے کوے جیسا ہی اس کو بھی زاغ کہتے ہیں. کئی طرح کے کوے جیسے پرندے ہوتے ہیں انہیں زاغ کہتے ہیں. لیکن مخصوص کوے کو کلاغ کہتے ہیں. بھلے بله آغا. صاحب کو بھی کوا ہی کہتے ہیں. کوا اس کی نسل کی جتنی چیزیں ہوتی ہیں کوا ہے کوئل ہے یا اور جتنے بھی کالے کالے پرندے ہیں کوے کی طرح کے بله آغا. انہیں صاحب کہتے ہیں. بھلے بله آغا. صاحب ہوئے دیوار. بله نا زاغ روی درخت. صاحب کے درخت. صاحب کام ہونا. بھلے کاف کام بله بله زندان. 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 بله چه کسی در زندان است انا فاطمه؟ بله مثلا بفرمایید. پرندے. بله جناب سکینہ پنجرہ کہلائے. بله انسان انسان در ان زندان است. زمستان بله بله در زمستان هوا خیلی سرد است. در در زمستان زمستان هوا خیلی سرد. بله بله شلوار چی دارد؟ شلوار سی دارد. زیب دارد. شلوار زیب زیب. زیب. زیب شاگرد دارد چه دارد؟ شاگرد زیب دارد. زاغ زیب دارد زیب زیب دارد. دارد. زیب بله شاگرد زیب دارد. شلوار زیب دارد زیب دارد. بله خیلی خوب. بله آقا. شما زباله کجا میریزی؟ شما زباله کجا میریزی؟ میریزی سمجھ میں من آیا نہیں زبان آپ لوگوں کو؟ میریزی سمجھ میں آیا آپ لوگوں کو؟ بله ریختن. ڈالنا. ساجده ساجده صدای من میرسد ساجده. بله ریختن یعنی ڈالنا پھینکنا. ڈالنا. ڈالنا پھینکنا. ڈالنا پھینکنا پھینکنا. پھینکنا ڈالنا پھینکنا پھینکنا.
اس سے مضارع اخباری کیا بنے گا؟ میریزم، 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 میریزم۔ شما زباله کجا میریزی؟ آپ کچرا کہاں ڈالتی ہیں یا پھینکتی ہیں؟ بگید من زباله در سطل زباله در سطل میریزم، در سطل سطل یعنی بله سطل من یعنی در سطل میریزم. سطل زباله، سطل زباله یعنی ڈسٹ بین، سطل زباله یعنی ڈسٹبین. Dustbin. ڈسٹبین. کچرے والا بله من زباله در سطل زباله میریزم، من من زباله در سطل زباله میریزم. من زباله در سطل زباله، سطل زباله سطل Zubala Mirza. من ذرت، من ذرت را روی زغال، بله روی زغال، Sugar. بله روی زغال، زغال یعنی کوئلہ، زغال یعنی Koila. کوئلہ کوئلہ. بله زود پاس، زود پاس، زود Zood یعنی Paz. زود یعنی جلدی، پختن سے ہے، پختن یعنی پکانا، پاز یعنی پکانا، زود پاز یعنی جلدی پکانے والا، جلدی پکانے والا کیا ہوتا ہے؟ کوکر، پریشر کوکر، پریشر کوکر زود پاس، زود پاس کوکر کو کہتے ہیں، کوکر کو کیا کہتے ہیں؟ زود پاس، زود کیونکہ پر. کوکر جلدی پکا دیتا ہے اس لیے اسے زود پاس کہتے ہیں، بلے زود پاس، زود پر. بله شما با زود پاس خزانی پسی، بله آقا من بله با من بله پس غذا میپزم. پسینہ باہر آنے لگا، بلے بلے من با Zood زود Paz. پس من با پس غذا غذا میپزم. با زود پاس غذا میپزم. شما بازوداری، بله من بله من بازو Bazudaro. بله شما بازو داری؟ من دوتا بازودارم. شما چند تا شما شما چند تا بازوداری؟ بازو داره؟ Man من duta. بازو دارم. شما در زمستان، شما در فصل زمستان جاکت میپوشی؟ Bale. بله من چادر میپوشم. جاکت، جاکت. ماشی، من با ماشی، ماژی. من با ماشی چه کار میکنم؟ شما با ماژیک دست ماژی مینویسید. دست شما با می‌نویسید. ماشی حرف مینویسی. شما موشه داری؟ شما موشه داری؟ بله من موشه موجود داری؟ دارم. بله بله آقا موشه من یعنی روی موشه یعنی Palke. پلکه موشه پلکه. یعنی بله بله. اور پلک، پلک کسے کہتے ہیں؟ پلک، پلک کہتے ہیں آئیلٹ، آئیلٹ، آئیلٹ بولتے ہیں، زمان پلک آئیلٹ بولتے ہیں آپ لوگ یا نہیں؟ آئیلٹ کوئی والی چیز ہے جسے آپ نیلا پیلا کالا لگا دیتے ہیں اسے، آئی شیڈ آئی لائنر آئی لائنر آئی لائنر یہاں اسے کہتے ہیں، اسے آپ کو آئی لائنر آئی لائنر آئی شیڈو اس کو کیا بولتے ہیں؟ پلک، پلک یعنی آئیلٹ، آئیلٹ، ارے جہاں میک اپ کرتے ہیں پنک پنک سا کر لیتے ہیں آپ لوگ، بله آئی شیڈ لگاتے ہیں. پلک، اسے پلک کہتے ہیں اور مجھے پلکوں کو کہتے ہیں، بلے مسکارا بولو بله پاس پچاس، Shufaz. در گفتار. Shufaz. Utakas. Bale آقا. بله خیلی خوب، بله آقا زهرا زیشان هستی؟ زهرا زیشان سلام، شما خوب هستی؟ خیلی خوب. کسی دیگر ہم بیان میکنه چیزی؟ کسی بیان میکنه؟ کوئی بیان کرنا چاہے گا؟ بله کسی هست میخواهد بیان، اگر کسی میخواهد بیان کنه؟ بله اطرت فاطمه شما بیان میکنی چیزی؟ آپ کچھ بیان کریں گی اطرت فاطمه نقوی؟ بله زهرا زیشان هستی؟ بله کسی بیان نہیں میکنه؟ بتائیے، کوئی بیان کرنے بولنے پہ بھی راضی نہیں ہے، بتائیے. کنیز رضوی سلام، شما خوب هستی؟ آگا ہم بیان کریں. کنیز رضوی
کنیز فاطمه بله زهرا شما بیان کنید. بله بله آقا. بله بفرمایید. پاک کنم دوستان، پاک کنم. بله آقا بله. بله. بفرمایید. بله آقا. زهرا. من معرفی بیان میکنم آقا. بفرمایید زهرا. بله. سلام، اسم من کنیز رضوی است. اسم پدر من عبد رضوی است. اسم مادرم ساجد رضوی است. پدرم کارمند است و مادرم خانه‌دار. خانه‌دار است. من اهل هند هستم و در زندگی بنارس زندگی میکنم. من صحت بله آقا. در بنارس زندگی میکنم. من اهل هند هستم و در بنارس زندگی میکنم. من صحت برادر دارم، خواهر ندارم. برادر دانشجو است. من طلبه هستم و در مدرسه امام حسن عسکری علیه السلام درس میخوانم. اسم استاد من سید حسین حیدر نقوی است. ایشون بهترین معلم است. استادم فقر من است. من زبان فارسی خیلی دوست دارم. الان سر کلاس هستم و درس فارسی میخوانم. من دوتا خودکار، یک کتاب و 3 تا ماسک دارم. من بریانی و یک کتاب، یک جلد 3 تا کتاب. خودکار، یک کتاب نا. یک جلد کتاب. من یک کتاب، یک جلد کتاب. یک جلد کتاب. یک جلد کتاب. بله آقا. میرا نیٹ ورک بہت زیادہ ایشو ہے آقا. من بریانی و بستنی خیلی دوست دارم. من امروز بریانی میخورم، فردا انشاءالله نهاری میخورم. من رنگ صورتی و لباس قرمز و روسری سیاه خیلی دوست دارم. من امروز لباس سبز رنگی میپوشم و فردا انشاءالله سفید لباس سبز میپوشم. فردا انشاءالله لباس سفید میپوشم. من هر پنجشنبه حدیث کیسه، دعای کمیل، دعای مجیب میخوانم. من یک دوست دارم، اسم دوست علیشا اختر رضوی. علیشا اختر است. عزیز من خیلی دوست دارم. تمام. بله زهرا شما میخواهی بیان کنی؟ من معرفی. بله زهرا. بله آقا. زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام. بله من خوبم. شما خوب هستی؟ بیان کنید. بله، بفرمایید. سلام، اسم من زهرا است. من اهل هند هستم و در مظفرنگر زندگی میکنم. اسم پدر من حسین و اسم مادر من بانو است. من دارم و خواهر ندارم. روز درس و دعا میخوانم. من طالبه هستم. من هر روز ساعت 5 صبح بیدار میشوم. من بریانی و بستنی دوست دارم. امروز عدس میخورم. من رنگ قرمز و سفید دوست دارم. من پدرم کارمند است یا پدر من کارمند؟ پدرم کارمند و مادرم خانه‌دار است. اسم برادر من پزشک نه، و کارمند برادر است. پزشک است. بله برادر من پزشک است. احسن. من در خب، کلاس چی هستم دوستان؟ و فارسی میخوانم. من زبان فارسی خیلی دوست دارم. من الان در کلاس هستم. برادر من بستنی و قورمه دوست دارد. من روسری و مانتو قرمز و آبی دوست دارم. اسم دوستان تطیر و شبی فاطمه است. من هر روز زیارت عاشورا میخوانم. من هر روز 5 وقت تا نماز میخوانم. من هر روز با مادرم غذا هر روز 5 میپزم. بار نماز میخوانم. هر روز 5 بار نماز میخوانم. موبایل گر گیا میرا.
بھلے میں فرمائیں من ہر روز آقا نقصان تو چمکدار نہیں ہوا؟ نماز می لگ خوانم. تو رہا ہے چٹ سوا پٹ دینی سے ایسے گرا ہوتا فرش کے اوپر ٹائلس پہ گلاس کاٹ تو نہیں چٹک گیا اس کا؟ گلاس چٹک گیا الحمدللہ چل رہا. گلاس تو چٹتا ہوا نہیں گلاس کاٹ چٹک گیا. گلاس چٹک گیا بھلے ویسے بھلے میں فرمائیں من ساعت سحر بعد الظهر مباحثه میکنم. من ساعت کیف دارم. من هر روز با مادرم غذا میپزم. تمام شده. تمام شد دوستان دوستان بلے آغا. بلے آغا. وقت تمام بھلے بلے آقا. آقا. اشار جار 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 گہرائی شرب یعنی دیپ دیپ گہرا شاخت شاخون جعفر جیکٹ جعفر شاخون شاخون جامن شاخون جعفر جامن جعفر بھلے شاخون جعفر جاپان شاخون دوست من اهل جعفر است. استعمال اهل جاپان ژیله بچه ها شیله دوست دارن بچه ها بچه ها جیلی ژیله دوست دوست دارند. دارند. جیلے مطلب جلیبی ژیله شیله جیلی دوستان ژیله ریشه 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 یعنی ریشه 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 پر ڈے بله فوجی پریڈ ہوتی ہے نا بلے بله آقا. آقا. بلے آقا. پریڈ پریڈ بلے پریڈ ریشه بله بلے آقا. ریشه شمناستیک جمناستیک جمناسٹک آپ جمناستیک جانتے ہیں جو جمناسٹک گیم ہوتا ہے ایک جس میں جی ہاں بلے آقا. خاص کر کے لوگ بلے ہوتے ہیں وہ لوگ اس میں جاتے ہیں پلیئرز بنتے ہیں جن کا بدن لچکدار ہوتا ہے لڑکی ہو یا لڑکا ایسا ہو جس کا جسم لچکدار ہو اس میں تو جسم بہت گھمانا بلے پھرنا پڑتا ہے بلے بلے آقا. بله جمناسٹک کلابازی یا کیا جمناستیک بلے شمناسٹک ماشی ماشی ماضی ماشی ماضی ماشی جورجٹ دخترها پارچه یعنی کپڑا کپڑا پارچه جورجت میخواهند پارچه جورجت دخترها پارچه جورجت میخواهند جورجٹ میں کھانا آپ لوگوں کو نہ پتا ہو لیکن بہت جورجٹ جورجٹ کپڑا ہوتا ہے آگے جورجٹ جورجٹ پتہ ہے جی بلے آقا بلے بلے جولی دے جولی دی دے جولی دی دے موهای شما جولی دے است نا نا آقا میرا جولی دی صبح کو بستر I'm توڑنے کے بعد celebrating آئینہ yes. دیکھ لیجیے پتہ لگ جائے گا پہلے بلے آقا جولی دے جولی دی جولی دے جولی دے مطلب جولی دے الجھے ہوئے جوائن جب سوتے الجھے ہوئے بال. والوں کو دیکھیے گا بکھرے ہوئے الجھے ہوئے یوں ایسے بلے بلے جولی دے بلے آقا. جولی اب کیسا جب اٹھتے ہیں تو کیسے ہوتے منہ ایسا صحیح آقا. بات ایسے بولے اس ٹائم انسان اپنا ہی چہرہ اگر آئینے میں دیکھ لیتا ایسے کر کے آئینے میں ڈر جائے بلے آقا گا جوائن شوائن جوائن جوائن کہتے ہیں جون کا مہینہ جوائن یعنی جون جوائن جون کا مہینہ وقت دیر شد دوستان وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین اللہم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. جب تک آپ ان ورڈز کو اگر یاد یہ نہیں کریں گے بھلے اگر اس کی اپنی بک 1 کی ایگزام کب ہوگی؟ جب ختم ہو جائے گی کب 5-6 تک درس ختم باقی ہوگی؟ ہے ابھی یہ 9 10 11 12 13 ابھی چھٹا درس ہے اس بک کا بھی اور ابھی 6 درس باقی ہیں تقریباً جب بھلے ختم ہوگی تب انشاءاللہ جلدی کریں گے اب کافی پڑھا چکا ہوں میں اب آگے بڑھانا ہے جلدی جلدی متوجہ شدید دوستان ہر بلے وقت آقا. بلے دوستان آقا جب تک آپ ورڈز میننگ یاد نہیں کریں گے تب تک تو کچھ بھی نہیں ہوگا ورڈز میننگ ضرور یاد کرنا وصلی بھلے اللہ آقا. علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم اللهم صل على محمد وعلى محمد سلامت باشید وعجل سلامت باشید قاسم سلیمانی آپ کا نام میں پھر بھول گیا خدا حافظ شما دوستان خدا حافظ. خدا حافظ. خدا حافظ